همسر انورشاه مظفرов وزیر سابق مالیه تاجیکستان از بیماری کرونا ویروس وفات کرده است. خود مظفرов در بستر بیماری قرار داشته است. در این باره روز 4 ایول در فیسبوک کرامولا عادلوف همسبق انورشاه مظفرов خبر داد. در همین حال وزارت تندرستی تاجیکستان شام 4 ایول خبر داد که در یک شبانه روز آخر در جمهوری 28 حالت نو آلوده شوی به کرونا ویروس و یک حالت مرگ از این ویروس ثبت شده است. معلوم نیست که این یک حالت مرگ در گذشته همسر انورشاه مظفرов را در نظر دارد یا یگان حالت دیگر را. انورشاه مظفرov از سال 2000 تا سالهای 2004 وزیر مالیه تاجیکستان بود. مقامات تاجیکستان که آشکار شدن حالتهای نو کرونا ویروس را در کشور از اول سال 2021 رد می‌کردند، روز 21 ایون بالاخره اعتراف کردند که در جمهوری حالتهای نو کرونا ویروس آشکار شده است و سخن درباره موج نو این بیماری می‌رود. ستاد جمهوریوی مبارزه با کرونا ویروس روز 3 ایول پوشیدن نقاب را در مکان‌های جمعیتی و واکسین از کرونا ویروس را برای تمام اهالی سنشان از 18 بالا حتمی گرداند و از اهالی خواست تا که توی معرک‌های خود را با اشتراک تعداد کمی میمانان گذرانند. وزارت تندرستی در 3 روز آخر هلاکت اینک 3 نفر را از کرونا ویروس تصدیق کرده است، ولی در رسانه‌ها در 2 هفته آخر درباره فوت دست کم 15 نفر تنها شخصیت‌های شناخته از این بیماری مرگ‌آور گزارشان نشر شدند.